هیچی رقص بلد نیستم. بس دیگه، هیچی رقص بلد نیستم. دیوونمون کردی؟ 4 هفته است داریم آزگار با تو تمرین میکنیم. یه چیزایی رو یاد گرفتیم. دیگه داره بهمون بر میخوره ها. هیچ بلد نیستم. ببخشید. معذرت میخوام، چه شاکیم شدن. پس بریم فقط اون فوت کوزه‌گریش رو هم بهتون بگم که دیگه از جلسه‌های بعد بتونیم با هم دیگه برقصیم بهتر. بریم که شروع کنیم. تو این ویدیو قراره که 3 تا چرخشی که توی رقص یه رقصنده خیلی تاثیر میذاره رو یاد بگیرید. اولی چرخش ساعتگرده، دومی چرخش 3 گامه و سومی هم چرخش تکپاه. خوش اومدید به هفته 5، ویدیوی 5 از 8 هفته ویدیوی آموزش از پایه. انقدر این چرخش و رقص شما رو ناز نشون میده، انقدر لوندتر نشون میده که حد نداره. چرخش اول ما بهش میگیم ساعتگرد. چرا ساعتگرد؟ چون یک نشونه و راه خیلی خوبیه که من ساعت 12، 9، 6، 3 رو در نظر بگیرم و دور اون چرخش داشته باشم. یعنی چی؟ من وسط مرکز ساعت وای میستم با پای سوزنی که یاد گرفتید. هم با پای سوزنی هم با پای لنگ که یک پا کامل رو زمینه. میایم و پایی که تکیهگاه من هستش رو اولویت و جهت دهنده قرار میدم و پایی که پنجه هستش رو حرکت دهنده قرار میدم. محرک من برای چرخش قرار میدم. بریم ببینیم ویدیو رو با هم. دقت کنید پای من رو. من به هر جهتی که میخوام برم اول پای لنگم حرکت میکنه، بعد پایی که روی پنجه است. در واقع مسیر رو به من نشون میده و پای دیگه هم دنبالش میکنه. یه نکته دیگه ای هم که باید در نظر بگیرید، سعی کنید پاهاتون رو کنار هم بذارید. میبینید از هم جدا نباشه، خیلی جلو و خیلی عقب هم نباشه. با پای دیگه امتحان میکنیم. 1، 2، 3، 4. خیلی فاصله ندادم بهشون، از نیم رخ میرم که ببینید. پنجه رو اول میذارم، حالا به سمت پایی که کفش زمینه حرکت میکنم. دقت میکنید. حالا بیاید این چرخش رو با سرعت بالاتر انجام بدید. یعنی به جای اینکه بذارید فقط روی 12، 9، 6، 3، دوباره 12، سرعتش رو ببرید بالاتر. از 12 برید مستقیم 6 و از 6 بیاید 12. این باعث میشه که شما یه چرخش سریعتر داشته باشید. ولی برای اینکه این چرخش سریع رو داشته باشید باید از بدنتون هم کمک بگیرید. فقط اینجوری نباشه که پای من بچرخه. وقتی فقط پا میچرخه بدن همراهی نمیکنه، شما تعادلتون رو به هم میزنید. پس سعی کنید پا که چرخید بدن هم همراه باهاش حرکت کنه، چون میتونه محرک خیلی خوبی باشه که شما حرکت رو سریعتر و کاملتر بزنید. بریم ببینیم. میخوایم الان به کمک بدن چرخش رو انجام بدیم. پشت به شما میشم یه بار. دقت بکنید. پای راست رو گذاشتم رو پنجه، پای چپ داره چرخش رو هدایت میکنه. 1 شمارش، 2 شمارش. با 2 تا چرخشم رو کامل کردم. اینجا به نگاه هم دقت بکنید که چقدر داره کمک میکنه من راحت تر بگردم که نه بچرخم. خب حالا دوباره چند بار تکرار میکنیم پشت سر هم. دوباره یه سمت رو میچرخم، پا رو عوض میکنم، دوباره سمت دیگر رو میچرخم. با تمرین حتما از پسش برمیایید. خب این از چرخش پای ساعتگردمون. 2 تا پای دیگر هم باهاتون الان کار میکنم و بعدش میایم با چند تا پای دیگه که قبلا با هم کار کردیم توی این ویدیو که پاها رو با هم کار کردیم ترکیب میکنیم. چند تا پا با یه دونه دست و یه چرخش که ببینید ترکیبش توی رقص چقدر قشنگ میشه. بریم سراغ دومین چرخشمون، چرخش 3 گام. باید شخصا بگم که عاشق این چرخشم. دقت بکنید چقدر ناز، چقدر ظریفه. بهش میتونیم رول شدن هم بگیم. تو رقص آذربایجانی میگن که رول بشید موقع چرخش، این حرکته. حالا یه ایده خیلی خوب که شما این حرکت رو قشنگتر و راحتتر بتونید تو ذهنتون نگه دارید بچه ها. یادتونه بچه بودیم یه پرده رو میگرفتیم دورش خودمون رو میپیچوندیم این شکلی؟ دقیقاً همون حرکته، رفت و برگشت.
همونه. یا در جا وای میستیم میچرخیم. ببینید همینو با حرکت میچرخیم، به صورت افقی خودمون رو میچرخونیم. نکته‌ای که هست و خیلی کمکتون میکنه باید رعایت کنید، یک، به هر سمتی که میرید اون پا اولویت حرکت داره. اگه دارم به سمت چپ میرم، پای چپم اولویت داره که الان شما تمرین کنید میشه پای راستتون. موازی پای دیگه من باید باشه، نه عقب باشه نه جلو باشه. گام یک رو که گذاشتم، گام دومم پشت به شما قراره بشم. نگاه کنید، 2. گام 3 کدومه؟ با همون یک که گذاشته بودم رو به عقب چرخشم رو کامل میکنم، کل بدنم کمک میگیرم. 3 و 4 پا جفت میشه. پس رفت و برگشتی نیست، یه چرخش کامله. 1 رو گذاشتم، 2 از جلو میچرخم، ببینید از سمت جلوی خودم میچرخم، 2 پشت به شما و چرخشم رو این شکلی تموم میکنم. نگاه کنید دستم داره من هدایت میکنه. 3 و 4. 1 بار دیگه با هم. 1 2 پشت به مخاطب، 3 رو به مخاطب، 4 پا جفت. 1 پشت به مخاطب، رو به مخاطب و پا جفت. خیلی حرکت قشنگیه. خیلی سعی کنید دقیق تمرینش بکنید. حالا ظریف‌تر بخوام برم، میام پنجه پا رو ببینید حالت نیم دایره میکشم. پای چپ رو گذاشتم، پنجه پا نیم دایره پشت به شما، پنجه پای دیگه دوباره یه نیم دایره رو به شما داره میکشه و من و لگن و بالاتنه رو کامل برمیگردونه و بعد پا جفت میشه. اگه موزیک آروم تری بود شما اون کشش رو بیشتر میتونید اجرا کنید. حالا سعی کنید با من تمرین بکنید، آروم، ریلکس، مادامی که خوب تو ذهنتون بشینه، بعد بتونید بیاید ظریف کاری بکنید و چیزای دیگرم بهش اضافه کنید. آیا من الان میتونم این چرخش 3 گام رو سریعترم انجام بدم؟ بله. چجوری میشه سریعتر انجامش میدم؟ موقعی که دارم حرکت رو میرم، به جای اینکه همش کف پام رو بذارم و با فاصله بذارم، 1 رو میذارم، 2 رو بهش میچسبونم، بلا فاصله بدن رو میچرخونم، 3 و 4 در جا حرکت رو تموم میکنم. یعنی چه شکلی؟ کاملتر؟ بریم که خانم توضیح بدن. گفتیم سریع‌تر بریم. گام 1 رو میذارم، 2 رو به جای اینکه با فاصله بذارم بلا فاصله میچسبونمش به گام 1. ببینید اینجا نمیذارم، برمیگردم میذارم کنار گام 1 و همزمانم باهاش میچرخم و بعد گام 3 برمیگرده، فاصلهش کمتره و 4 جفته. 1 ببینید، 2 3 4. چون میخوام سریع بچرخم فاصله بین پا دامنه بین حرکت کوچیک‌تر میشه دیگه. 1 2 3 ببینید 4. دوباره 1 2 3 4. تقریبا با گفتن 2 من یه چرخش و کامل رو زدم. فقط 3 و 4 رو میزنم که پاها رو جفت کنم. ببینید 2. دقت کردید؟ یه بار دیگه. اوایل تعادل از دست میدید ولی بعدن که بیایید از بدن و کتف و همه قسمت های بدنتون استفاده کنید بهتون کمک میکنه. 1 2 3 4. هم میتونه پا باز باشه هم میتونه جفت. با من تکرار بکنید. 1 2 3 4. 1 2 3 4. بدنم هم صافه، خیلی فرم نمیدم بهش. لطفاً بهش خیلی دقت بکنید. میبینید این پیچ اول نمیره، همزمان با خودم میچرخه. و به نگاه هم دقت کنید که بریم نگاه کردن رو هم توضیح بدم بهتون. امیدوارم سرتون نرفته باشه. حتما سعی کنید وقتی حرکت رو راست رفتی چپ هم بیاید و نیاید همه این چرخش رو توی یه روز تمرین بکنید. یه روز یکی و یه روز یکی و یه روز یکی دیگر رو. اگه تمرین کرده اید، اگر کلا میرقصید اشکالی نداره، میتونید 3 تا رو توی یه روز هم تمرین کنید. ولی اگه سرگیجه میگیرید حواستون باشه که تمرین ها رو یه کوچولو وقفه بندازید. بریم سراغ سومین چرخش، چرخش تک گام یا چرخش با یه گام، چرخش پوینت، یه چرخش سریع میزنم. چون این چرخش
علاوه بر این که حرکت پا داره، نگاه هم خیلی تاثیر میذاره. اول پا رو میریم، بعد روی نگاه تمرکز میکنیم. البته تو همه چرخش ها اگر نگاه رو بتونید تو چرخش سه‌گام سریع، توی چرخش ساعتگرد سریع نگاه رو هم بتونید تنظیم بکنید که ها عالی میشه. ولی اونو میذاریم یه مرحله جلوتر. اینم کار کنیم، بعد یه توضیح بهتون میدم. خب به پاهای من دقت بکنید. من پای راستم رو از پای چپم رد می کنم و کامل میذارمش روی زمین و بعد با فشار آوردن روی پاشنه خودم رو کامل باهاش میچرخونم. ولی پاهام اونجوری نیست که چسب زمین شده باشه. یه جای شاید کنده بشه از زمین و من اجازه میدم اون کنده شدن اتفاق بیفته. دقت بکنید. گام رو که میذارم، گام برعکس البته، حواسم هست که لگنم سری با من نچرخه. من اول سرشونه هام رو به مخاطبمه و بعد با یه شتاب دادن به سرشونه و پایین تنه چرخشم رو انجام میدم. پای عقبی یکم رو سینه پاه که من بتونم به راحتی تعادلم رو حفظ کنم، چون یه جایی پاهام سریع تغییر میکنه. ببینید چرخش رو زدم تا جایی که نیم رخ میشم و بعد پای جلوییم که پیچ خورده بود و ور میدارم میذارم پاشنش رو کنار سینه پای عقبی. یک بار دیگه حرکت رو انجام میدیم. دقت کنید. 1 2 3 4. ترجیحاً سطح زمین باید پارکت سرامیک باشه. روی فرش پاتون گیر میکنه و سخت میشه بچه ها. چرخش ساده ای نیست، اوایل سخته ولی با تمرین شدنیه. اشتباهی که اکثرا بچه‌ها مرتکب میشن چیه؟ روی پنجه بدون اینکه جابجایی پا داشته باشن حرکت رو میزنن و آخرش به این شکل پاشون رو زمین میاد. نگاه کنید، همینجوری وای میستن، بدون اینکه جابجایی پا داشته باشن چرخششون رو تکمیل میکنن و پا به این شکل گره میخوره. باید گامتون رو جابجا کنید و از زمین بردارید. 1 و 2 و 3 پای عقبی رو جابجا کردم، 4 رو آوردم کنار سینه پای عقبی. پس رو زمین محکم فیکسش نمی کنم. اشتباهه. آروم آروم با تمرین انجامش میدیم. من پشت به شما حرکت رو انجام میدم. 1. دقت کن. پاشنه پای عقبی میاد بالا، پای جلویی رو پاشنه بود، چرخش رو زدم. حالا نگاه کنید جابجایی دارم، گامو بر میدارم و میذارم. این ساده ترین نوع چرخشه. به تپ که خیلی حرفه‌ای ترم میتونید انجامش بدید، ولی اول همینو یاد بگیرید بچه‌ها. یه بار دیگه انجامش میدیم. 1. جابجایی رو دقت کنید. 2 3 4. یه بار با صحنه آهسته میذارم، چندین بار تکرار بشه که براتون ساده تر بشه. گامم هم دیدید دیگه چجوری برداشتم و گذاشتم. نگاه بکنید. و 1 2 بارم تمرین کنیم. من هیچی نمیگم که خودتون دقت کنید. به جابجایی‌ها توجه کنید. بریم یه بارم سریع‌تر انجامش بدیم و تمام. خب الان بریم نگاه رو با هم دیگه کار بکنیم. دقت بکنید. حین چرخش قبل از اینکه بچرخم من روبروی پیشونیم یه نقطه رو در نظر میگیرم و سعی میکنم که مستقیم به اون نقطه نگاه بکنم تا زمانی که بدنم نیم رخه و شونه من با صورت من هم راستا میشه. از یه جایی به بعد من دیگه نمیتونم ببینم، یعنی نگاه کنم گردن رو تو چرخش نگه دارم. بلا فاصله که نیم رخم تموم شد سریع از سمت دیگه برمیگردم و سرم زودتر از بدنم میاد. در واقع سر بدن رو همراه خودش میاره. ببینید اینجا سر آخرین جاییه که برمیگرده. وقتی میخوام برگردم سر اولین جاییه که برمیگرده. سر آخرین جا و سر اولین جا. دقت میکنید؟ این نگاه کردن باعث میشه که توی چرخش ها ببینید دارم با چرخش ساعتگرد میرم، حرکت شما و تعادل شما بهتر برقرار بشه حین چرخیدن. پس اون نقطه رو نگاه کردن خیلی مهمه.
چرخش 3 گام هم نگاه میکنم. ببینید دقیقا موقعی که دارم چرخش رو انجام میدم، چرخش و حرکت و نگاه سرم هم دارم همزمان باهاش انجام میدم. اینم تو چرخش تک پا. دقت کردید؟ دیگه میدونید که نیاز به تمرین هست دیگه، نه؟ بریم که با دست و پا چرخش ها رو با هم یه بار ترکیب بکنیم و ببینیم. تا هفته بعدی که میخوایم چی کار بکنیم؟ تنوع، خلاقیت توی فیگورایی که یاد گرفتیم، چجوری خودمون فیگور بسازیم، چجوری فیگورایی که یاد گرفتیم تبدیل بکنیم به یه فیگور دیگه. برای شروع خیلی ایده های ساده و ناز و قشنگی بهتون میدم که رقصتون از تکراری بودن در بیاد. پس تا اون موقع دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. خب دقت کنید، 2 تا حرکت پا میخوام برم، بعد یکی از چرخش ها رو پای سوزنی میرم با دست قلم زدن و بعد پای استپ تاچ رو بهش میچسبونم. دقت بکنید 4 تکرار رفتم و حالا چرخش میرم، چرخش ساعتگرد. یه دونه به یه سمت، یه دونه هم سمت دیگه. سمتایی که دارم میرم با مسیر دستم هماهنگه. دقت کنید، دارم به سمت راست میرم با دست راست، به سمت چپ میرم با دست چپ. دستم هم رفته رفته باز میشه. سعی میکنم 90 درجه رو رعایت کنم. حالا پای کراس بک رو میرم، دست دامن رفتم و بعد دست قلم زدن رو رفتم. حالا نگاه کنید، پای ترمز رو میرم و میخوام که بعد از اون چرخش 3 گام رو برم. 1 2 3 4. به دستم دقت کنید، به هر سمتی میرم همون دست رو میرم، رفته رفته باز میشه. از اول سریع بازش نمی کنم، همزمان با حرکت انگار دارم یه پرده ای رو با دستم کنار میزنم. 90 درجه زیر بغلم هم رعایت میکنم. دقت میکنید هی تاکید میکنم اینا رو دیگه، پس خیلی خوب باید رعایت بکنید. و حالا میخوایم که با پا رو پا حرکت رو انجام بدیم. یه دونه پا رو پا میرم و بعد حرکت دست. خیلی تغییر دست نداریم بچه ها. اینجا ریتم رو میگیرم، دوباره پا رو پا حرکت دست، پا رو پا مکس حرکت دست، تا جایی که موزیک بهم اجازه بده من چرخش رو داشته باشم. پای ساید یا گام به پهلو رو دارم میرم و حالا گامی که باز شده به پهلو، ضرب دری، چرخش تک گام. دقت میکنید، دوباره تکرار.